وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان طبق دستور و سپارش های به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان در مرحله اولی پنجشنبه کووید 19 همه آن تدبیرهایی که از جانب تشکیلات عمومی جهانی تندرستی توصیه گردیده بودند اندیشیده بود و حالا هم این روند عملی گرده ایستاده است. با اقدام های نجیبانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان تا امروز مبلغ های زیاد جدا گردیده است که این مبلغ ها در راه پیشگیری پنجشنبه ویروس نوی کووید 19 برای تامین طبیبان با لوازمات محافظتی مواد های بی ضرر کننده و دارواری و تجهیزات طبی صرف می شوند. در برابر این چنین لوازمات های ضروری پیشگیری کننده از روح کمک های بشر دوستانه و صاحب کارون وطن دوست اثر شده ایستادند که این هم پیشنهاد مؤسسه های طبی مملکت می گردند. این چنین عین زمان در نزد وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان وابسته به مسئله های کرونا ویروس تلفن های باوری 511 و 311 تاسیس داده شدند که همه روزه شهروندان زیادی مملکت به رقم های مذکور زنگ می زنند و به سوال های خویش پاسخ می گیرند. در نزد ریاست های تندرستی ولایت ها و مرکز های سلامتی شهری شهر دوشنبه تلفن های باوری به طور شب و نروزی فعالیت دارند. در دایره ستاد جمهوریوی اوید به پیشگیری از پنجشنبه بیماری کرونا ویروس همه روزه در وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان جلسه های ستاد اوید به اندیشیدن چاره‌های ایلاوگی جهت پیشگیری و تبابت گرفتاران این بیماری دایر گردیده در آن وضع بیماری سرایت کرونا ویروس نوی کووید 19 در مملکت مورد بررسی قرار داده می شود. متاسفانه در همین وضع مرکب سرکردگان پراکنده گروه های افراطی در خارج کشور قرار داشته با ایده از پیروان بیگانه پرست خود بجای هماهنگی با جامعه بشری در راستای مقاومت عملی و روانی علیه این بیماری و پیامدهای آن کلن با عملهای برعکس یعنی تشنج آفری اجتماعی و انتشار آوازهای بردروغ و مکریزانه به خاطر تیره کردن فضای افکار جامعه در کشور ما تلاش دارند. آنها از طریق سامانه های اطلاعاتی خیش به طور منتظم با بهانه هشدار مردم از خطرهای کرونا ویروس نسبت به حکومت کشور تهمت پراکنی میکنند. گذشته از این با مقصد ناکفایت نشان دادن اقدامات حکومت در سمت آمادگی برای رفت خروج احتمالی این بیماری و در این زمینه با وجود آوردن نارضایی اجتماعی آمار رسمی کشور و وضع قرنطینه شدگان را غیر قابل قبول و تحمل نشان دادن میخواهند. ما به اهالی مملکت مراجعت نموده اظهار می‌داریم که به آن خبر و گزارش‌هایی که امروز از جانب بعضی از آنها در سامانه‌های اجتماعی نشر می‌شوند هیچ گاه باور نکنند. چنین خبرهای بردروغ تنها به خاطر ترس و هراس شهروندان و به تعلق افتادن آنها نشر می‌شوند. پس ما باید چیکار کنیم؟ به چنین خبرها باور نکرده به توصیه‌های طبیبان گوش دهیم و در پهلوی آنها باشیم. در پهلوی طبیب بودن یعنی چی؟ این هم رعایت طلبات سازمان عمومی جهانی تندرستی می باشد. در همین زمینه از شما احترامونه خواهش می نماییم که تکیه به دولت حکومت کنید. باید دانست که ترس و حراس می تواند انسان کامل را بیمار نماید. به همین خاطر هر شخص را ضرور است که بجای در تهلوکه افتادن با این بیماری مبارزه برد. مبارزه با ویروس کووید 19 بسیار هم ساده است. دست ها را با صابون در مدت 20-30 ثانیه بشوید یا محلول های سپیردار را استفاده برید. هنگام سلفیدن و عدسه زدن دهان و بینی خود را با آرنجک خمیده و یا با رویمال پوشید. بعد از این رویمال را به قوطی پرتایید و دستان را تون خوب بشوید. رویتون را دست نرسونید. در جای های سیر آدم بی ضرورت گشت و گذار نکنید. اگر کردید از نقاب طبی استفاده برده هنگام صحبت 1.5 یا 2 متر فاصله داشته باشید. این عمل ها می توانند شما را از بیماری ایمن نگاه دارند. اما ترس و هراس برعکس مسئولیت بدن شما را پست خواهد کرد. وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان به شما توصیه می دهد که بیشتر کتاب مطالعه نمایید. به مشق بدن مشغول شوید. فرزندان خود را برای آزمون فروغ صبح دانایی تیار نمایید.
این عمل ها به شما منفعت زیاد خواهد داد. طبقی معلومات تشکلات عمومی جهانی تندرستی، در جهان همه ساله به حساب میانه از 350 تا 450 میلیون نفر به بیماری پنیومانیا یا خود التهاب شش گرفتار شده، از این شماره به حساب میانه از 3 تا 7 میلیون نفر آدمان می فوتند که از 1.5 تا 4.5 فایز شماره عمومی بیمار شدگان را تشکیل می دهد. اینچنین بنابر معلومات رسمی تشکیلات عمومی جهانی تندرستی، فوت در جهان از این بیماری پس از بیماری های دل و رگ ها، سرطان، آسیب و زهرالودچوی جای چهارم را اشغال می نماید. در جمهوری تاجیکستان باشد، فوت از بیماری های عضو های نفسکشی از جمله پنیومانیا پس از بیماری های دل و رگ ها و سرطان در جای سیوم قرار دارد. همزمان در جمهوری تاجیکستان همه ساله از 7000 تا 16000 نفر آدمان با بیماری التهاب شش گرفتار شده، از 130 تا 650 نفر گرفتاران این بیماری می فوتند که از 1 تا 4 فایزی شماره عمومی بیمار شدگان را تشکیل می دهد. از امورهای بالا خلاصه کردن ممکن است که نوابسته از ویروس کووید 19 فوت موجود بود، اما کسی در سامانه‌های اجتماعی گزارش نمی داد. امروز که پنجشنبه بیماری کرونا ویروس است، در سمت هر فوت نوابسته از بیماری گزارش ها در سامانه‌های اجتماعی نشر می شوند که باعث هراس مردم می گردد. طوری که پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان بارها در سخنرانی های خیش تاکید می کنند، مردم خیردمند و صاحب تمدن تاجیک روزهای از این هم دشوارتر را پس سر نموده است و با عزم و اراده قوی خیش به این بیماری نیز غالب خواهد آمد. یگانه چیزی که عین زمان از ما شهروندان مملکت طلب کرده می شود این است که به تهلوکه داده نشده، بلکه جهت پیشگیری این بیماری گیگینه شخصی را رعایت نموده خود و نزدیکانمان را از این بیماری امین نگاه داریم.